با سلام به همگی و بینندگان عزیز. امروز در خدمت شما هستیم با گفتار 24 از ناگفته‌های تاریخ ایران، تپه سنگ چخماق. امروز 15 اسفند 1404 هستش، معادل 6 مارس 2026 و ما میخوایم راجع به تپه سنگ چخماق با شما صحبت کنیم. به روال همیشگی ما چند تا از باستانشناسایی که روی این زمینه کار کردن رو معرفی میکنیم و بعد آقای دکتر قدیری خود محتوای تپه سنگ چخماق رو به شما ارائه میکنن. با درود خدمت همه مخاطبین گرامی، امشب قصد دارم مختصری آقای دکتر کوروش روستایی رو خدمتتون معرفی کنم. آقای کوروش روستایی یک باستانشناس ایرانی شناخته شده در زمینه باستانشناسی پیش از تاریخ و تعیین چشم‌اندازهای باستانی ایران است که در دانشگاه‌ها و مؤسسات پژوهشی میراث فرهنگی فعالیت دارد و آثار علمی متعددی منتشر کرده است. کوروش روستایی در رشته باستانشناسی در دانشگاه تهران تحصیل کرده و دکترای باستانشناسی از دانشگاه تربیت مدرس دارد. او عضو هیئت علمی پژوهشکده باستانشناسی در ایران بوده با بیش از 50 مقاله علمی منتشر شده در حوزه‌های مختلف باستانشناسی. او سرپرست یا رئیس پژوهشکده باستانشناسی بخشی از پژوهشگاه میراث فرهنگی و گردشگری ایران منصوب شده است. جایگاهی که با حکم رسمی به او سپرده شده تا برنامه ریزی و هدایت پژوهش‌های باستانشناسی کشور را در دست داشته باشد. او در این نقش بر ساماندهی فعالیت‌های باستانشناسی کشور، اولویت بندی طرح‌های تحقیقاتی، نظارت بر پژوهش‌ها و تدوین گزارش‌های علمی تاکید داشته است. کوروش روستایی در پژوهش‌ها و تحقیقات میدانی متعددی مشارکت داشته، از جمله اکتشاف بقایای استقرارهای بزرگ پیش از تاریخ در منطقه شهر قم است نزدیک دامغان. او و تیمش یکی از بزرگترین استقرارهای پیش از تاریخ ایران را شناسایی کردند. در کاوش و پژوهش درباره تپه سنگ چخماق مشارکت مستقیم داشته و نتایج علمی منتشر شده از او درباره نوسنگی شمال شرق ایران وجود دارد. پژوهش درباره ریشه‌های سکونت انسانی و چگونگی شکل‌گیری جوامع اولیه در سایت‌های مانند قم است که نشان دهنده سکونت‌های چند هزار ساله انسان در فلات ایران است. مشارکت در پژوهش‌های علمی درباره دوره‌های پارتی و دیگر دوره‌های تاریخی ایران، مثل مقاله در مورد کشف اتاق تدفین پارتی در چرام. مشارکت در مطالعات مربوط به جمعیت‌های اواخر پلیستوسن در ایران. نقدهای انتقادی در حوزه متون و واژگان باستانشناسی از جمله ارزیابی دیکشنری‌های تخصصی در این رشته. کوروش روستایی دارای مقالات و پژوهش‌های متعدد در مجلات علمی داخلی و بین‌المللی بوده و همچنین کتاب‌های تخصصی در حوزه باستانشناسی پیش از تاریخ و پژوهش‌های میدانی نوشته یا ترجمه کرده است. از جمله مقاله مهم تپه سنگ چخماق، آغاز نوسنگی در شمال شرق ایران که در نشریه آنتیکویتی منتشر شده و خودش نویسنده اصلی آن است. این مختصری بوده از زندگی نامه آقای دکتر کوروش روستایی. وقت همگی بخیر. من امروز در مورد یه باستانشناس ژاپنی صحبت میکنم به اسم سویچی مسودا. بعد از جنگ جهانی دوم باستانشناسای ژاپنی نمیتونستن توی شرق آسیا کار بکنن، به خصوص توی کره، توی چین، توی کشورهای شرقی که به هر حال بعد از جنگ دلخوشی از ژاپن نداشتن
و اینها این واقع فرصت براشون پیش اومد یا خاورمیانه این فرصت براش پیش اومد که باستانشناسای ژاپنی اومدن سمت خاورمیانه و از جمله ایران. یکی از این باستانشناسا این آقای ماسودا بود که متولد 1922 هست. من خیلی سعی کردم که از ایشون عکس و کتاباشون رو پیدا بکنم، متاسفانه چیزی خاصی پیدا نکردم جز اینکه این عکس از آقای دکتر گرفتم. ایشون وابسته به دانشگاه آموزش توکیو یونیورسیتی آف ادویکیشن بودن که بعداً تبدیل شد به دانشگاه تسوکوبا. از حدود سال 1970 با مجوز رسمی دولت ایران اومدن توی ایران و شروع کردن به بررسی سایت های باستانی ایران. بیشترین هدفشون هم در واقع این بود که ببینن چقدر شرق آسیا و خصوص ژاپن از خاورمیانه و ایران در واقع تاثیر گرفته و چقدر این ارتباط وجود داره یا میشه براش پیدا کرد. و آقای ماسودا پروژه های منظم باستانشناسیشون رو با هدف بررسی منشأ کشاورزی، الگوهای سکونت اولیه و تحولات فرهنگی پیشاتاریخی آغاز کرد. رویکردشون هم مبتنی بود بر کاوش لایه‌نگارانه دقیق، توجه به معماری نوسنگی و مطالعه تطبیقی مواد فرهنگی ایران با آسیای مرکزی و ربطش در واقع به شرق آسیا. مهمترین و شناخته شده ترین جایی که در واقع ایشون کار کردن همون تقیه سنگ چخماق هست که دکتر راجبشون مفصلا توضیح خواهند داد و توی در واقع این قسمت که من ازش میگذرم. و ایشون در واقع هدفشون یکی از دستاوردهای مهمشون نشون دادن ارتباطات فرهنگی میان شمال شرق ایران و کشورهای اطراف به خصوص ترکمنستان و آسیای مرکزی بود با تحلیل سفال‌ها و ابزارهای سنگی و الگوهای معماری که نشون میداد تحولات نوسنگی در ایران به صورت منزوی رخ داده و طبیعتاً در ارتباط با تعاملات منطقه‌ای در واقع شکل گرفته. الان برای ما این قضیه روشنه و در اون زمان نیاز به اثبات داشت که این اتفاقات در انزوا رخ ندادن و این ارتباطات وجود داشته. متاسفانه ایشون خیلی هم کارهای زیادی کردن، متاسفانه به هر دلیلی که ما الان نمیدونیم خیلی از اطلاعاتی که ایشون جمع کردن هرگز به صورت کامل منتشر نشده و به همین دلیل هم بود که بیشتر چیزایی که از ایشون مونده در حد مقاله هست و گزارش هست و نه کتاب. و از این جهت است که الان با در واقع چک کردن اینترنت شما نمیتونید کتابایشون رو پیدا کنید. منتها در صورت همچنان تاثیر خیلی بسیار زیادی توی در واقع تحقیقات گذاشتن با همون ریپورتاشون و مهمتر از اون باعث شدن که همکاری‌های علمی بین ایران و ژاپن شکل بگیره و نهادینه بشه و در روش‌های تحلیلی نوین خودشون رو به ایران آوردن و منتقل کردن به باستانشناسان ایرانی. خیلی ممنون از توجهتون. باستانشناس دیگه‌ای که روی این زمینه کار کرده آقای آکیرا تسونکی هستش. ایشون الان استاد بازنشسته هستن. ما نتونستیم تاریخ دقیق تولدشون رو به دست بیاریم ولی به صورت کلی حوزه تخصصشون باستانشناسی نوسنگی و جوامع اولیه هستش.
تمرکز جغرافیایی کاراشون خاورمیانه و فلات ایران هستش و زمینه‌های مطالعاتیشون شکل‌گیری سکونت‌های اولیه انسانی، گذار از شکار و گردآوری به یک جانشینی و اقتصاد معیشتی، کشاورزی اولیه و فناوری‌های ابتدایی. پژوهش‌هاشون، وابستگی‌هاشون خب به ویژه روی تپه‌ها کار کردن. در باستانشناسی ایران بر مطالعه زندگی روزمره انسان‌ها به جای تاریخ مبتنی بر دودمان‌ها و امپراتوری‌ها تاکید داشتند و تاکیدشون بر تداوم فرهنگی، هنری و زیستی در فلات ایران طی هزاران سال بوده و نقش کلیدی داشتند در بازنگری تاریخ ایران از چیزی که عمدتاً ما اکثرا میگیم تاریخ 2500 ساله به یک تاریخ 2000 سال. به صورت کلی کاراشون در ایران از جمله پروژه‌ای که کار کردن ایران ژاپن هستش، در دره بولاقی هستش برای مطالعات پیش تاریخ و نوسنگی در استان فارس. عملیات باستانشناسی انجام دادن در تپه‌ها و غارهای استان فارس و بررسی لایه فرهنگی دیرینه در جنوب فلات ایران و در مطالعات تپه‌های نوسنگی و نخستین روستاها مثل پژوهش تپه سنگ چخماق کار کردن. تمرکزش هم تو این پروژه بر درک چگونگی یکجانشینی، کشاورزی اولیه و تحول زندگی در ایران باستان هستش. تألیفات کتبی دارن، از جمله کتابی که اینجا با سپرینگر چاپ شده. ابن خلدون که خود از پیشگامان تاریخ نگاری به شیوه علمی است، در کتاب مشهور خود به نام مقدمه ابن خلدون تاریخ را دانش تحلیلی می‌داند، نه صرفاً روایت رویدادهای گذشته. از نظر او هدف اصلی مطالعه تاریخ شناخت قوانین حاکم بر زندگی اجتماعی انسان و فهم علل ظهور و سقوط دولت‌ها و تمدن‌هاست. ابن خلدون تاکید می‌کند که مورخ نباید به نقل ساده اخبار بسنده کند، بلکه باید با بهره‌گیری از عقل و شناخت ساختارهای اجتماعی درستی یا نادرستی روایت‌ها را بررسی کند. او با طرح مفاهیم مانند عصبیت و عمران نشان می‌دهد که تحولات تاریخی تابع قواعد مشخصی هستند. به باور ابن خلدون مطالعه تاریخ امکان عبرتگیری از گذشته را فراهم می‌کند و به انسان کمک می‌کند از تکرار خطاهای تاریخی جلوگیری کند. بنابراین تاریخ در نگاه او ابزاری اساسی برای شناخت جامعه و هدایت عقلانی کنش‌های سیاسی و اجتماعی است. با درود بر علاقه‌مندان به تاریخ سرزمین کهن ایران، امروز جمعه 15 اسفند 1404 خورشیدی مطابق با 6 مارس 2026 میلادی است. این جلسه 24مین جلسه از سلسله سخنرانی‌های ناگفته‌های تاریخ است که به تپه سنگ چخماق بسطام اختصاص دارد. در جلسه آتی ما به محوطه تاریخی چغاگلان در دشت مهران با 12,000 سال قدمت خواهیم پرداخت که یکی از اولین محوطه‌های نوسنگی ایران به شمار می‌رود. در پهنه آرام و خاموش شمال شرق فلات ایران، جایی میان کوه و دشت و در آغوش اقلیم نیمه خشک شاهرود، تپه‌ای سر برآورده است که سکوتش حامل یکی از کهن‌ترین روایت‌های زیست انسان در این سرزمین است. تپه سنگ چخماق نه صرفاً توده‌ای از خاک و سنگ، بلکه لایه لایه خاطره‌ای فشرده نخستین گام‌های انسان برای ماندن، ساختن و زیستن است. جایی که آتش، خاک، دانه و اندیشه نخستین پیوندهای پایدار را شکل می‌دهند. این محوطه باستانی واقع در شمال بسطام و در نزدیکی شاهرود امروزی از مهمترین استقرارگاه‌های دوره نوسنگی در ایران به شمار می‌آید. دورانی که انسان آرام آرام از زندگی ناپایدار شکار و گردآوری فاصله گرفت و به تجربه ماندگاری، خانه‌سازی و تولید غذا روی آورد. سنگ چخمان در این گذار تاریخی شاهد خاموش اما گویا
بر تولد جامعه، نظم و فرهنگ است. نام این تپه برگرفته از سنگی است که در دل آن به وفور یافت می شود. چخماق سنگی سخت و آتشزا که با جرقش گرما نور زاده می شد و با تیغش ابزارهای نخستین شکل می گرفت. مصنوعات سنگی به دست آمده از این محوطه نه تنها ابزارهای کاربردی نیستند، آنها رد دستان انسان‌هایی که نخستین بار آموختند طبیعت را بشناسند، آن را دگرگون سازند و با آن رابطه پایدار برقرار کنند. کاوش‌های باستانشناسی در تپه سنگ چخماق از اواخر دهه 1340 خورشیدی آغاز شد، زمانی که پژوهش‌های علمی باستانشناسان ژاپنی به بیش از پروفسور سی.جی. ماسودا به شناسایی که از کاملترین توالیه‌های فرهنگی نوسنگی در شمال شرق ایران انجامید. حاصل این کاوش‌ها آشکار شدن دو تپه مجزا، تل غربی و تل شرقی بود که هر یک بازتاب دهنده مرحله متفاوت از استقرار انسان در این منطقه. گویی زمان روایت خود را در دو فصل پیوسته کنار هم نگاشته است. تل غربی کهن‌ترین بخش این محوطه به دوره نوسنگی بیستوفال تعلق دارد و قدمت آن به حدود اواخر 1800 و اوایل 1700 بیش از میلاد حدود 7500 تا 7000 قبل از میلاد باز می‌گردد. در این لایه‌ها نشانه‌های نخستین یک جانشینی پایدار به وضوح دیده می‌شود. خانه‌های ساخته شده از گل و خاک، کف‌های هموار و گاه رنگ شده و سازمان فضایی که از شکل‌گیری مفهوم سکونت حکایت دارد. در میان یافته‌های این تل کشف ماکت کوچکی از یک خانه نوسنگی جایگاهی ویژه‌ای دارد، شیئی نمادین که به احتمال بازنمای آگاهانه‌ای از فضای زیست انسان در آن دوران است. این ماکت تصویری فشرده از درک انسان و تعلق و تداوم زندگی است، مفهومی که در همین دوره‌های آغازین ریشه می‌دواند. در مقابل تل شرقی نمایانگر مرحله متأخرتر از استقرار در سنگ چخماق است و به دوره نوسنگی سفالدار و آستانه دوران مس سنگی تعلق دارد. خدمت این بخش از محوطه به حدود 1007 تا نیمه 1600 پیش از میلاد تقریباً 7000 تا 5500 سال قبل از میلاد میرسد. در این تل نشانه‌های تحول فرهنگی آشکارتر می‌شود. ظهور سفال‌های ساده اما معنا، تنوع بیشتر ابزارها و شواهد از گسترش فعالیت‌های اقتصادی و تولیدی آن خبر می‌دهد. این مرحله بیانگر جامعه‌ای است که تجربه‌های زیسته خود را به حافظه جمعی بدل کرده و فناوری را به تدریج در خدمت ساماندهی زندگی روزمره قرار داد. تداوم فرهنگی میان این دو تپه که بازه نزدیک به 2000 سال از تاریخ پیشا تاریخی منطقه را در بر می‌گیرد، سنگ چخماق را به یکی از محوطه‌های کلیدی برای مطالعه روند گذار تدریجی از نوسنگی بیستوفال به نوسنگی سفالدار در فلات ایران بدل کرده است. این پیوستگی امکان بازسازی دقیق تحولات اجتماعی، اقتصادی و فکری انسان‌های ساکن منطقه را فراهم می‌سازد. یافته‌های گیاهی، بقایای استخوانی جانوران و مجموعه متنوع ابزارهای سنگی و استخوانی تصویری روشن از گذار تدریجی به کشاورزی و دامپروری ارائه می‌دهد. گذاری که نه ناگهانی بلکه حاصل آزمون، سازگاری و تجربه نسل‌های پیاپی بوده است. در پس هر دانه قله و هر استخوان تراش خورده تصمیم انسانی نهفته است، تصمیم برای بقا و برای آینده و برای ماندن. در کنار این شواهد معیشتی نشانه‌هایی از وجود نمادین فرهنگی نیز دیده می شود، از جمله فلوت استخوانی با قدمتی در حدود 8000 سال که از این محوطه به دست آمده است. این یافته یادآور آن است که انسان نوسنگی حتی در نخستین مراحل استقرار تنها به تأمین نیازهای زیستی نمی اندیشیده، بلکه صدا، احساس و بیان هنری را نیز بخشی جدای ناپذیر از زندگی خود می دانسته. بدین سان تپه سنگ چخماق نه تنها منبع ارزشمند برای مطالعه تحولات زیستی و اقتصادی جوامع پیشا تاریخی است، بلکه روایتی انسانی از آغاز مفهوم خانه، شکل‌گیری فرهنگ و تولد زیست جمعی در شمال شرق فلات ایران به شمار می رود. این پیشگفتار تلاشی است برای ورود آرام به این روایت کهن
روایتی که از دل خاک برمیخیزد و هنوز پس از هزاران سال ما رو به مکث، تأمل و شنیدن فرا می‌خواند. اما در مورد موقعیت جغرافیایی تپه سنگ چخماق خدمتتون عرض کنم. تپه سنگ چخماق در استان سمنان قرار دارد. این محوطه باستانی در حدود 1 کیلومتر شمال روستای بستام در حومه شهر بستام واقع شده و در شمال شهر شاهرود قرار دارد. منطقه‌ای در جنوب دامنه‌های جنوبی رشته کوه البرز. برای تپه سنگ چخماق ارتفاع دقیق عددی قابل استناد در منابع عمومی یافت نشد، اما شهر بستام در ارتفاعی میان 1100 تا 1250 متر از سطح دریا قرار دارد. این ارتفاع همان فضای طبیعی اقلیمی سایت را تعیین می‌کند که اقلیم نیمه خشک، کوهپایه‌ای با زمستان‌های سرد و تابستان‌های گرم و خشک دارد. منطقه‌ای که در آن تپه قرار گرفته از نظر اقلیمی و بر اساس اطلاعات ایستگاه‌های هواشناسی استان سمنان نشان می‌دهد که متوسط بارش سالانه آن حدود 110 تا 140 میلیمتر است که نشان دهنده اقلیم خشک و نیمه خشک است. این بارش بیشتر در زمستان و در اوایل بهار اتفاق می‌افتد و تابستان‌ها به طور کلی خشک است. فاصله تپه سنگ چخماق تا شاهرود حدود 8 تا 6 کیلومتر، تا بستام حدود کمتر از 1 کیلومتر، تا مرکز استان سمنان 280 تا 290 کیلومتر، تا تهران حدود 490 کیلومتر و تا مشهد حدود 410 کیلومتر حدوداً این فاصله دارد. البته ناگفته نماند که خود این منطقه بستام از قدیم از شهرهای مهم فرهنگی و عرفانی ایران بوده و چند چهره خیلی شاخص بهش نسبت داده میشه و در حوالی بستام زندگی میکردن. یکی بایزید بستامیه که مشهورترین چهره بستام و یکی از بزرگترین عارفان تاریخ اسلام در قرن 3 هجری است. اندیشه های عرفانی و شطحیاتش تأثیر عمیق روی تصوف گذاشت. آرامگاهش هنوز در بستام وجود داره. نفر دوم ابوالحسن خرقانی، عارف بزرگ قرن 4 و 5 هجری که اهل روستای خرقان در نزدیکی بستامه. از نظر فکری دنبال روح بایزید بستامی به حساب میاد و جایگاه خیلی بالایی در عرفان ایرانی دارد. جمله معروفش این است که هر کی در این سرا درآید نانش دهید و از ایمانش مپرسید. نفر سوم ابن یمین فریومدی است، شاعر و ادیب قرن 8 هجری، اهل فریومد در نزدیکی بستام. بیشتر به خاطر قطعات اخلاقی و اجتماعیش شناخته میشه و از چهره‌های مهم ادبیات اون منطقه است. اما در مورد معنی این تپه، معنی تپه سنگ چخماق را با تحلیل اجزای آن میتوان روشن کرد. تپه اشاره به برآمدگی و توده خاک و سنگ دارد که معمولا حاصل استقرارگاه‌های انسانی پیشا تاریخی است. در ایران واژه تپه در باستانشناسی به محوطه‌های باستانی گفته می شود که دارای لایه لایه‌ای با بقای سکونت انسان در آن است. چخماق نوعی سنگ سخت و شیشه‌ای است که به دلیل قابلیت ایجاد جرقه برای روشن کردن آتش و همچنین قابلیت تراشیدن به تیغ و ابزار در زندگی انسان‌های پیش از تاریخ اهمیت بسیاری داشته. در تپه مورد نظر سنگ چخماق در خاک سایت فراوان بوده و ابزارهای ساخته شده از این سنگ در محوطه به دست آمده است. بنابراین عبارت سنگ چخماق هم به جنس سنگ‌های موجود در سایت اشاره دارد و همچنین به کارکرد مهم آن در زندگی نوسنگی. اما در مورد داستان ثبت این اثر در آثار ملی ایران باید بگیم که این تپه در تاریخ 12 آذر 1375 مطابق با آغاز زمستان 1996 میلادی با شماره ثبت 1777 به عنوان یکی از آثار ملی ایران به ثبت رسیده. این ثبت رسمی در فهرست آثار ملی کشور انجام شده و از آن زمان تحت
حفاظت سازمان میراث فرهنگی، گردشگری و صنایع دستی قرار داشته است. از دلایل ثبت این تپه میتوان اشاره کرد به اینکه چند ویژگی مهم علمی، تاریخی و فرهنگی برجسته داره که مهمترین آن یکیش خدمت بسیار زیادش و اهمیت تاریخشه که نشون میده محوطه باستانی یکی از قدیمی ترین مناطق سکونتگاه‌های انسان‌های نوسنگی در شمال شرق فلات ایران است. یافته‌های باستانشناسی نشون میدهد که تپه غربی دوره نوسنگی بدون سفالی که حدود 8500 تا 9000 سال پیش بوده. تپه شرقی به دوره نوسنگی با سفال بین 7 تا 8000 سال پیش قدمت داره. این حوالی تاریخی گسترده پیوسته از دوران پیش از سفال تا دوران سفالدار از معدود نمونه‌های باستانی ایران است که امکان مطالعه مراحل ابتدایی تغییر از شیوه زندگی شکارچی گردآوری به کشاورزی به یکنشینی را فراهم می‌کند. مطلب دیگه که باعث دلایل ثبت این است ارزش علمی و پژوهشی بالای محوطه است، زیرا تپه سنگ چخماق یکی از محوطه‌های کلیدی برای بازسازی سیر تحول اقتصادی اجتماعی انسان‌های پیش از تاریخ در فلات ایران به شمار می‌رود. لایه‌های فرهنگی آن با شواهد معماری، ابزارهای سنگی و استخوانی، بقایای گیاهی و سفالینه‌ها بینش بسیار مهمی درباره روند آغاز کشاورزی، ساخت و ساز خانه و فناوری‌های اولیه ارائه میده. یکی دیگر از دلایل یافته‌های منحصر به فردی است که در این محوطه به دست اومده که نه تنها جنبه‌های کاربردی داشته بلکه جنبه فرهنگی و نمادین را داره، از جمله ابزارهای سنگی استخوانی که نشان دهنده ابزارسازی پیشرفته نوسنگی است، بقایای خانه‌ها و معماری اولیه، ماکت سفالی خانه نوسنگی که تصویری نمادین از مفهوم خانه در هزاران سال پیش را بازتاب می‌دهد. وجود این اشیا و همچنین فلوتی که به آن اشاره کردیم و بعداً در قسمت یافته‌ها بیشتر بهش اشاره خواهیم کرد باعث شده که این مجموعه از ارزش و اهمیت نه تنها در مقیاس ایران بلکه در ارزش جهانی در واقع این اعتبار داره. موقعیت تپه در واقع در روند تبدیل سبک زندگی انسان گردآورنده و شکارچی به کشاورزی و ساکنه دائم باعث شده که محوطه نظر تاریخ تمدن انسان توجه ویژه‌ای در دست باستانشناسان و تاریخ نگاران داشته باشه. اما در مورد سابق این همون ماکتی است که ژاپنی‌ها گرفت پیدا کردند و تو تپه بردن در تعمیر کردن و برش کردن. اما در مورد سابقه کاوش‌ها محوطه باستانی تپه سنگ چخماق که در شمال اشاره کرده شهر بستان واقع شده هست در سال 1348 خورشیدی مطابق 1969 میلادی توسط پروفسور سی جی ماسودا باستانشناس ژاپنی شناسایی شد. این کشف پس از بررسی‌های سطحی جمع‌آوری سرامیک‌های رنگی و سنگ‌های چخماق از سطح تپه و جمع‌آوری سرامیک‌های رنگی اینها در تو تپه پیدا شده و ماسودا تشخیص داد که سنگ می‌تواند لایه‌های فرهنگی نوسنگی مهمی را در خود داشته باشد. پس از شناسایی تیم باستانشناسی از دانشگاه آموزش توکیو که اکنون دانشگاه تسوکوبا است به سرپرستی سیجی ماسودا برای انجام کاوش‌های علمی وارد سایت شدند. این کاوش‌ها در چند فصل در دهه 1970 میلادی انجام شد. در سالهای 1971، 73 و 75 و 77 فصل‌های اصلی کاوش بودند که در هر فصل بخشی از سایت مورد بررسی قرار دارند. این تیم دو تپه اصلی سایت را مورد کاوش قرار دادند: تل غربی و تل شرقی. کاوش‌های ژاپنی در این دوره با حفاری گسترده افقی انجام شد به گونه‌ای که فقط در تل غربی بیش از 300 متر مربع از سطح سایت به صورت علمی کاوش شد. آقای آکیرا تسوکی پژوهشگر وابسته به دانشگاه تسوکوبا با ماسودا همکاری داشت و در بخش‌های از نتایج سایت را در کنفرانس‌ها و مجموعه‌های علمی ارائه داد.
که کتابی ایشون منتشر کرد که جزئیات معماری طبقات فرهنگی سایت را مورد بررسی قرار داد. کاوش‌های انجام شده اطلاعات مهمی از حوالی فرهنگی سایت به دست آورد. در تل غربی ماسودا 5 سطح فرهنگی یا لایه سکونت شناسایی کرد که نشان دهنده فاز نوسنگی بدون سفال یعنی آسرماتیک نئولیتیک در این لایه‌ها به دست آورد. خانه‌های بزرگ با دیوارهای گلی، کف‌های گچ‌کاری شده و ابزارهای سنگی، استخوانی و سرامیک‌های اولیه به دست آمد. در تل شرقی 6 سطح فرهنگی یافت شد که شامل نوسنگی سفالدار بود و مراحل پسین فرهنگی محوط است. این توالی فرهنگی که از دوره نوسنگی بدون سفال تا مراحل سفالدار و گذار به دوران مسنگی را شامل می‌شود، یکی از کاملترین توالی‌های شناخته شده در شمال شرق ایران است. با وجود اهمیت این یافته‌ها، گزارش جامع و کامل این کاوش‌ها تاکنون به طور کامل منتشر نشده است و اطلاعات موجود بیشتر در قالب مقالات مقدماتی یا گزارش‌های ناقص منتشر شده‌اند. این ترانشه‌هایی هستش که توسط باستانشناسای ژاپنی در این محوطه انجام شد. در سالهای پس از کاوش‌های ژاپنی که در اینجا شما می‌بینید که در 2 تا تپه که اون مناطقی که کار کردن و اون حوزه‌ای که اینها در اون انجام دادن، پس از اینکه ژاپنی‌ها کار کردن، پژوهشگرای ایرانی برای تکمیل محوطه وارد سایت شدند. در سال 1388 خورشیدی مطابق 2009 میلادی، کوروش روستایی از مرکز ملی پژوهش‌های باستانشناسی ایران اقدام و کاوش‌های استراتیگرافیک کوتاه مدت در سایت کرد که بتونه لایه‌های تاریخی رو بتونه تشخیص بده تا نمونه‌های رادیو کربن و نمونه‌های سفال از هر سطح رو جمع‌آوری و به دست آورد. این کار به منظور کمک به تاریخ گذاری دقیق‌تر لایه‌ها و تحلیل فرهنگی انجام شد. هرچند نتایج آن نیز در قالب گزارش‌های علمی گسترده منتشر نشدند. کاوش‌های دهه 1970 میلادی در تپه سنگ چخماق از چند جهت اهمیت ورزیده است. شناسایی اولین جوامع نوسنگی در شمال شرق ایران. این کاوش‌ها توالی کامل از نوسنگی بی سفال تا سفالدار را روشن ساختند که در منطقه کم نظیر بود. درک تکامل فناوری و فرهنگ، اطلاعات به دست آمده از ابزارهای سنگی و باقی مانده‌های معماری نشان دهنده گذار تدریجی به کشاورزی یک جانشینی بود. پتانسیل‌های پژوهشی بالا که در اینجا بود، لایه‌های متعدد فرهنگی این سایت باعث شد که تپه سنگ چخماق عنوان کلیدی ترین سایت برای مطالعه نوسنگی در شرق ایران، در شمال شرق فلات ایران شناسایی بشه. اما در مورد ادوار تاریخی یا دوره‌های تاریخی سنگ چخماق باید بگیم که در دهه 1970 میلادی باستانشناسان ژاپنی به دلیل توالی نسبتاً پیوسته استقرارهای نوسنگی جایگاه ویژه‌ای رو در مطالعات پیش تاریخی ایران به دست آوردند. محوطه همونطوری که اشاره کردیم در 2 تا تپه بود. قدیمی ترین بخش محوطه یعنی تپه غربی به دوره نوسنگی بدون سفال تعلق داشت. بر اساس تاریخ گذاری‌های رادیو کربن یا AMS که بر روی نمونه‌های زغال و بقایای عالی انجام شده، این تپه بین 7200 تا 6600 پیش از میلاد مورد سکونت بوده. ویژگی‌های اصلی مرحله فقدان سفال، معماری خشتی نسبتا ساده، خانه‌های بزرگ مستطیل شکل و استفاده گسترده از ابزارهای سنگی بوده در این محوطه و ابزارهای استخوانی و شاخ حیوانات. این مرحله از نظر زمانی در زمره قدیمی‌ترین شواهد استقرار نوسنگی در شرق فلات ایران قرار می‌گیرد و نشان دهنده شکل‌گیری اولین جوامع یک جانشین یا کشاورز است. پس از یک وقفه زمانی چند صد ساله استقرار انسانی در تپه شرقی آغاز می شود. این بخش به دوره نوسنگی با سفال تعلق دارد و تاریخ آن حدود 6300 تا 5200 پیش از میلاد برآورد شده. در این مرحله برای نخستین بار سفالگری در محوطه دیده می شود.
سفال‌ها اغلب دستساز با خمیر نسبتا خشن و به رنگ‌های قرمز یا قهوه‌ای هستند و در برخی موارد تزئینات ساده دارند. معماری نیز منظم‌تر می‌شود. الگوی فضایی سکونت‌ها نسبت به دوره پیشین تغییر پیدا می‌کند و این تحول نشان دهنده پیشرفت‌های فناوری اجتماعی در جامعه ساکن تپه شرقی است. در لایه‌های بالایی تپه شرقی شواهدی از مرحله انتقالی با آغاز عصر مسنگی مشاهده شده. این مرحله که احتمالاً به اواخر 1006 و اوایل 1005 پیش از میلاد مربوط می شود، با تغییراتی در سبک سفال، پیشرفت در ابزارسازی و نشانه‌های اولیه استفاده از فلز مس همراه است. در این دوره بیانگر گذار تدریجی از جوامع نوسنگی و جوامع پیچیده‌تر مسنگی در منطقه شمال شرق ایران مشهود است. در مجموع تپه سنگ چخماق توالی زمانی را نشان می‌دهد که از اواخر 1008 تا اوایل 1005 پیش از میلاد امتداد دارد. این محوطه یکی از شواهد کلیدی برای مطالعه روند نوسنگی شدن، پیدایش سفالگری و تحولات اجتماعی اقتصادی جوامع اولیه کشاورزی در شرق فلات ایران به شمار می‌رود. اهمیت آن به ویژه در مقایسه با محوطه‌های نوسنگی زاگرس و فلات مرکزی ایران برجسته است و نشان می‌دهد که این تحولات به صورت منطقی و با ویژگی‌های بومی رخ دادند. اما در مورد یافته‌هایی که در تپه سنگ چخماق به دست آمد، از مهمترین یافته‌های محوطه ماکت یا مدل گلی خانه مسکونی است. این ماکت که احتمالاً بازنمایی نمادین یا آموزشی از فضای سکونت بوده، نشان دهنده درک ساکنان از مفهوم خانه، سازمان فضایی و اهمیت معماری در زندگی روزمره است. وجود چنین شیئی بیانگر آن است که معماری در این دوره تنها جنبه کاربردی نداشته، بلکه دارای ابعاد نمادین، اجتماعی و آیینی نیز بوده. در کنار این ماکت، بقایای معماری واقعی خانه‌ها شامل دیوارهای خشتی، فضاهای مسکونی ساده با پلن‌های دایره‌ای و مستطیلی و آتش‌دان‌ها کشف شده که نشان دهنده استقرار دائمی و شکل‌گیری زندگی روستایی است. از نظر یافته‌های سنگی، مجموعه غنی از ابزارهای ساخته شده از سنگ چخماق به دست آمده، از جمله تیغه‌ها، ریزتیغه‌ها، خراشنده‌ها، سوراخ‌کن‌ها و ابزارهای کوبنده. این ابزارها برای فعالیت‌های روزمره مانند بریدن، پوستکنی، کار با چوب، استخوان و فراوری محصولات کشاورزی به کار می‌رفتند. وجود داس‌های سنگی با آثار صیقل نشان دهنده برداشت غلات است. در زمینه کشاورزی، شواهد باستان گیاهشناسی و ابزارهای مرتبط نشان می‌دهد که ساکنان سنگ چخماق به کشت غلات اهلی مانند گندم و جو اشتغال داشتند. این یافته‌ها بیانگر گذار از اقتصاد مبتنی بر شکار و گردآوری به اقتصاد تولیدی و کشاورزی پایدار است. یافته‌های استخوانی نشان می‌دهد که وجود حیواناتی به ویژه بز نقش مهمی در معیشت ساکنان داشتند، در حالی که شکار حیوانات وحشی مانند آهو و گوز نیز همچنان ادامه داشته. این ترکیب نشان دهنده مرحله گذار در اقتصاد نوسنگی است. همچنین وجود سنگ‌های obsidian وارداتی در میان یافته‌های سنگی حاکی از ارتباطات و شبکه‌های مبادله دوردست میان جوامع نوسنگی این منطقه است. سفال‌های فراوانی از این منطقه به دست آمده، پیکرک‌های انسانی هم همچنین هستند که در اینجا شما نمونه سفال‌های ساده، سفال‌های نقشدار و تزئیناتی که در این سفال‌ها هستند رو و این پیکرک‌هایی که در واقع از حیوانات ساخته شده در این منطقه به دست آمده مشاهده می‌کنید. از دیگر یافته‌های مهم اینم نمونه دیگر پیکرک‌ها هستش. اینم نمونه در واقع سنگ‌های که به حالت تزئینات ازش استفاده می‌کردن به عنوان مهره‌ها. از دیگر یافته‌های مهم اون همونطوری که قبلا هم اشاره کردیم یک فلوت استخوانی در این محوطه است که قدمت حدود 8000 ساله.
این یکی از کهن‌ترین شواهد موسیقی در ایران به شمار می‌رود. این فلوت که استخوانی است، از استخوان یک پرنده بزرگ مواجه ساخته شده، دارای 4 سوراخ اصلی برای انگشتان و 1 سوراخ در نزدیک انتهاست. نشانه از مهارت ساخت سازهای ساده در دوران نوسنگی است. این ابزار در دهه 1970 میلادی طی کاوش‌های باستانشناسی در تپه سنگ چخماق به دست آمد. فلوت در بخش شرقی تپه پیدا شد، جایی که لایه‌های بعدی و فرهنگی نشانه‌های زندگی نسبتاً پیشرفته همراه با سفال و دیگر ابزارها دیده می‌شود. کاوشگر اصلی سایت تپه چخماق این محوطه در سال 1969 میلادی توسط ژاپنی‌ها به رهبری سویچی ماسودا کشف شد و این فلوت در اون زمان اونها به دست آمد. اگرچه منابع فعلی کمتر نام دقیق باستانشناسان کاوش کننده خود فلوت را ذکر می‌کنند، می‌دانیم که این فلوت نتیجه اون کاوش‌هایی هستش که وجود چنین ابزارهایی در لایه‌های نوسنگی نشان می‌دهد که موسیقی حتی در جوامع پیش از تاریخ حتی نوشتار، حسابداری یا شهرنشینی بخش مهمی از زندگی انسان‌ها بوده است. محققان بر این باورند که آواز، موسیقی و نواها احتمالاً در مراسم آیینی و اجتماعی نقش داشتند، مثلا جشن‌ها، گرد همایی‌های گروهی یا مناسک مرتبط با طبیعت. سازهای بادی ممکن است در ارتباط با نیروهای ماورایی یا درمان‌های جمعی مورد استفاده قرار می‌گرفتند. همچنین بعضی از این ابزارها ممکن است کاربردهای عملی‌تر هم داشته باشه، مثل ارسال سیگنال، کمک در شکار یا هدایت حیوانات. اما در مورد جمعیت که ساکن در این تپه که بر اساس مساحت این محوطه که اون قسمت قابل سکونتش حدود بین 1 تا 2 هکتار هست و تراکم متعارف در مناطق نوسنگی که بین 100 تا 200 نفر در هکتار باشه، اگر جمعیت پیشرفته تر باشه، معماری فشرده تر باشه، 200 تا 300 نفر در هکتار هستن. بنابراین برآورد جمعیت معمولا در اینجا بین 150 تا 400 نفر یک برآورد تقریبی و تخمینی هست. و اگر ما فرض کنیم که بخشی از سکونتگاه 30 تا 60 واحد مسکونی داشته، هر خانه 4 تا 6 نفر درش ساکن شده باشه، بر اساس این پیش‌فرض‌ها میتونه که بین 120 تا 360 نفر در این محوطه ساکن بودن. با ترکیب این استانداردهایی که گفتیم میتونیم که برآورد جمعیت در اینجا رو از یک حدس بین 150 تا 400 نفر گفت. البته این عدد قطعی نیست، باید بر اساس ابعاد تپه، تراکم سکونت، تعداد واحدها مسکونی و تعداد افراد ساکن در اونجا میتونه دقیق‌تر بود، ولی یه همچین عددی نسبتاً عدد متناسبی هستش. اما در مورد سامانه آبیاری یا سیستم‌های آبیاری در اینجا باید اشاره کنیم که نظام آبیاری تامین آب شرب برای کشاورزی در تپه سنگ چخماق بسام، شواهد باستانشناسی مستقیم از کانال‌های آبیاری یا سیستم‌های مهندسی در این سایت تا امروز بر اساس کاوش‌هایی که شده اطلاعاتی به ما نمیده. یعنی یک نوع کانال یا یک سازه خاصی برای کار شرب و کشاورزی در اینجا وجود نداشته تا به حال. ولی مطالعات باستانشناسی و تحلیل رسوبات توپوگرافی پیرامون محوطه نشان داده که جابجایی سکونت در نزدیکی طبیعی منابع آب مثل رودخانه‌ها، چشمه‌ها، جایی که از تپه‌ها در واقع سرچشمه می‌گرفتن، نشون میده که آب‌های در واقع سطحی یا نیمه سطحی نزدیک به تپه وجود داشته و از این منابع برای نوشیدن آب و کشاورزی ازش استفاده می‌کردن. کشاورزی که جامعه این تپه سنگ چخماق داشتن بیشتر کشاورزی دیم بوده، به نوع گندم و جو گرایش داشتن. ابزارهای سنگی هم که یافت شده نشون میده که این جمعیت‌ها از روش‌های ابتدایی کشاورزی وابسته به بارندگی طبیعی استفاده می‌کردن. احتمالاً برداشت از آب باران و منابع نزدیک را
برای محصولاتشون به کار می‌بردن. تامین آب شرب و مصارف روزمره هم احتمالاً از منابع طبیعی نزدیک مانند چشمه‌ها یا رودخانه‌های کوچک در منطقه استفاده می‌کردن و کشاورزی در این سایت عمدتاً همونطور که گفتیم دیمی بوده و وابسته به منابع آبای سطحی بوده یا بارندگی‌های فصلی و سیستم آبیاری مصنوعی فعلاً در محوطه به دست نیامده. اما در مورد اقتصاد و معیشت مردم تپه سنگ چخماق باید بگیم که بر اساس شواهدی که از منطقه به دست اومده و تحلیل ابزارها نشون میده که ساکنان تپه به یکی از نخستین جوامع کشاورزی در شمال شرق فلات ایران تعلق داشتند و بقایای در واقع گندم و جو اهلی مثل گندم یکدانه و جو در لایه‌های سکونتی و غربی و شرقی یافت شدند که نشان دهنده کشت منظم غلات بوده که این هم یکی از شاخص‌ترین پایه‌های اقتصادی آنها در تامین غذا بوده. تحلیل در واقع ابزارهای سنگی نیز نشان می‌دهد که تیغه‌های داس و ابزارهای برداشت غلات و برای قطع درختان، اینها هم نشون میده که گواهی بر توسعه کشاورزی بوده. یکی دیگر از منابع اینا دامداری و شکار بوده که علاوه بر کشاورزی اقتصاد اینها شامل دامداری هم بوده و شکار. تحلیل بقایای استخوان حیوانات و ابزارهای مرتبط با شکار هم گواه و نگهداری پرورش بز و گوسفند اهلی یا نیمه اهلی و همچنین شکار حیوانات وحشی مانند شوکا، بز وحشی و گوزن بوده. این شیوه معیشت ترکیبی بوده، یعنی ترکیب کشاورزی با دامداری و شکار در جوامع نوسنگی خاور نزدیک ایران بسیار رایج بوده. در محوطه‌های دیگه هم ما اینو قبلا دیدیم. یکی دیگه از کارهایی که اینا میکردن تولید ابزارهای سنگی بوده، سنگ تراش، تیغه‌های داس، سنگ‌های آسیا که اینا نشون دهنده وجود صنایع دستی و تخصصی در تولید ابزار کشاورزی و روزمره بوده. این ابزارها برای کاش، برداشت، آسیاب کردن غلات و دیگر فعالیت‌های روزانه اقتصادی به کار می‌رفته. وجود این ابزارها همچنین اشاره دارد که ساخت و نگهداری ابزارهای پیچیده‌تر در سطح گروه می‌توانسته مبادلات یا مهارت‌های تخصصی را در جامعه تقویت بکنه. ساختار معماری هم و بقایای خانه‌ها و اجاق‌ها و فضای زندگی در تپه نشان می‌دهد که این جمعیت یک نانجشین بوده، کوچ‌نشین نبودن و اینها اقتصادشون همونطوری که گفتیم یه ترکیبی از کشاورزی، دامداری، بهره برداری از منابع طبیعی، صنایع و شکار بوده. به طور خلاصه اگر بخوام بگیم اقتصاد و معیشت مردمان تپه بر پایه کشاورزی، کشت غلات اهلی، دامداری، شکار و تولید ابزار بوده. این جامعه که نمونه‌های اولیه اقتصاد روستایی نوسنگ شمال شرق فلات ایران است که در آن مردم با بهره برداری از زمین‌های کشاورزی، منابع طبیعی، سبد غذایی و اقتصادی خود را تامین می‌کردند. اما در مورد مسیرهای در واقع تجاری این مجموعه با داخل و خارجشون به این ترتیب بوده که در عصر نوسنگی قبل از 5000 قبل از میلاد سیستم های بازرگانی منظم مثل راه ابریشم وجود نداشت، اما شبکه های تبادل منطقه گسترده بین جوامع مختلف وجود داشت. این مسیرهای رسمی نبودن بلکه شبکه‌های پراکنده رد و بدل کالا و دانش بوده که اغلب از طریق روابط همسایگی و قبیله‌ای شکل می‌گرفت. یکی از مسیرهای اینها که احتمالاً برای سنگ چخماق میشه فرض کرد به سمت شمال شرق و آسیای میانه بوده که جوامع نوسنگی در آسیای میانه در ترکمنستان مسیرهای ارتباطی با شمال شرق ایران داشتند. سفالهای تپه سنگ چخماق شکوه‌های به نمونه‌هایی که در ترکمنستان وجود داره که نشانه جریان تبادل فرهنگی یا کالایی بین مناطق است. یک مسیر اینا از سمت غرب به مرکز فلات ایران داشتن که پیدا شدن اول سفالهایی که در چشم علی و سیرک با این منطقه در مرکز ایران نشون میده که ارتباط حوزه‌های فرهنگی نیز وجود داشته.
یه مسیری به سمت جنوب و شرق فلات ایران بوده، گرچه ما داده‌های مستقیممون در این رابطه کمه، اما الگوی کشاورزی، تکثیر گیاهان اهلی و ابزارها نشان میدهد که فن ساخت ابزار و تکنولوژی کشاورزی از مناطق زاگرس، فلات مرکزی ایران به سمت این تپه آمده یا بالعکس منتقل شده. در دوران نوسنگی کالاهایی که معمولا در شبکه‌های تبادل رد و بدل می‌شدن بیشتر مصنوعی و کاربردی بودند تا کالاهای تجملی، اینا که شامل obsidian بودن، نوعی سنگ آتشفشانی که برای تیغه‌ها ابزار ازش استفاده می‌کردن. تحقیقات نشون میده که obsidian در تپه سنگ چخماق وجود داشته که احتمالاً از مناطق دوردست مثل زاگرس یا غرب ایران وارد شده، چون در این سنگ در اون محل وجود نداشته. ابزار سنگی صیقل خورده، ریزه‌کارها، ابزار استخوانی، اینها در سایت پیدا شده و احتمالاً بخشی از تبادل فناوری یا کالاهای مبادله برای خدمات و دانش بوده. وجود سفالهایی با الگوهای تزئینی شبیه به فرهنگ‌های دیگه مثل چشم علی، مثل سیاه نشان میده که این سفالها از مناطق دور وارد شدن یا فن ساختن از طریق تبادل فرهنگی کالایی منتقل شدن. با توجه به داده‌های باستان زراعی، ساکنان محلی غلات اهلی مثل گندم و جو را کشت می‌کردند، دامداری و شکار نیز داشتند، اما صرفاً به مبادله محصولات غذایی مانند گندم و جو در سطح زیاد اشاره مستقیم نشده. معمولاً تبادل فناوری‌های کشاورزی و ابزارها در این رابطه مهمتر بودند. نتیجه کلی این که تپه سنگ چخماق نه یک مرکز تجارت دوربر بوده، بلکه در تقاطع شبکه‌های تبادلی گسترده در دوران نوسنگی قرار داشته. شبکه‌هایی که تبادل می‌کردند مواد خام ارزشمند مانند obsidian، تکنولوژی‌های ساخت ابزار، شیفه‌های سفالسازی، فنون کشاورزی دامی و احتمالاً برخی کالاهای دستی مثل زیورآلات ساده رو انجام میدن. این تبادل نه در قالب بازارهای رسمی بلکه از طریق ارتباطات میان جوامع، ازدواج‌های فراتر از قبیله و مبادله متقابل کالا و خدمات انجام می‌شده. اما در مورد معماری این محوطه، ساختمان‌ها عمدتاً از خشت گل ساخته شدند. خشت‌ها اغلب به صورت مستطیلی و بزرگ بوده و تکنیکی شبیه به فرهنگ نوسنگی جیتون در ترکمنستان دارند. در تپه شرقی خانه‌های چند ضلعی مستطیل با فضاهای برای کار و آشپزخانه با تنور وجود داشته. اندازه اتاق‌ها معمولاً 8 متر در 5 متر بوده. برخی بناها دارای حیاط یا راهروهای ورودی بوده که نشانه از برنامه فضایی اولیه است. طبقات بالاتر ترکیب فضایی متفاوتی از طبقات پایین داشتند، مانند اتاق‌های مربع با فایر پلیس یا برای سوختن هیزم در سمت شمالی محوطه. در تپه غربی سقف و کف برخی بناها با اندود خاک کوبیده و گچکاری ساده همراه با رنگ‌های قرمز یافت شده که نشانه از توجه به فضا و آسایش شده. برخی فضاها ممکن است کاربردی آیین‌گونه یا سمبولیک داشته باشند، مثلا آتشکده‌های کوچک یا فضاهای تجمع. تپه‌ها نشانه‌های یک سکونتگاه روستایی دائمی هستند، نه شهر به معنی کلاسیکش. خانه‌ها به صورت پیوسته و در مجاورت هم قرار داشته که بازتابی از شکل ابتدایی بافت روستایی هستش. در لایه‌های پایینی و قدیمی‌تر مرحله 24 فضاهای سکونت ساده‌تر بوده. در لایه‌های بالایی با ظهور سفال و ابزارهای بیشتر سبک ساخت و ترکیب فضاها تغییر یافته که نشان از پیشرفت معماری و سازمان اجتماعی دارد. کاوش‌ها در تپه سنگ چخماق نمونه ماکت سفالی ساختمان نیز پیدا کردند که قبلا به آن اشاره کردیم، گرچه هنوز دقیقاً کاربردش مشخص است. اما در مورد نحوه در واقع این همون ماکتی که به استانش اشاره کردم، اما در مورد نحوه تدفین در سنگ چخماق، نحوه تدفین دارای ویژگی خاص و جالبی است که پژوهش‌های باستانشناسی به آن اشاره کردند. بر اساس کاوش‌های ماسودا و مطالعات بعدی میتوان آن را به 2 دوره اصلی تقسیم کرد.
تپه غربی نوسنگی بدون سفال. نوع تدفین غالبا درون خانه یا نزدیک سازه‌های مسکونی انجام می‌شده. وضعیت جسد در بسیاری از موارد اجساد به حالت جمع شده، فیکس یا خم شده روی پهلو قرار می‌گرفتند. جهت دقیق اجساد متغیر هستش. به نظر نمی‌رسد که یک الگوی ثابت وجود داشته باشه، ولی در برخی نمونه‌ها سرها به سمت جنوب یا شرق بودن. برخی تدفین‌ها فاقد ابزار بوده، برخی موارد اشیاء کوچک سنگی و استخوانی که کنار جسد قرار می‌گرفتند. دفن داخل سکونتگاه نشان می‌دهد که مفهوم فضایی زندگی و مرگ با یکدیگر مرتبط بوده و هنوز گورستان مشخص یا جداگانه‌ای به دست نیامده. نوع تدفین با گذر زمان به این ترتیب بوده که تدفینات داخل خانه به مکان‌های مشخص‌تری نزدیک یا بیرون سکونتگاه منتقل شدند. جسدها وضعیتشون بوده که هنوز حالت خم شده رایج داشتن، اما در برخی موارد اجساد به صورت درازکش نیز دیده شده. ابزاری که همراه جسدها بودن ظروف سفالی کوچک، ابزار سنگی و تزیینات ساده در کنار جسد پیدا می‌شده. ویژگی‌های فرهنگی مرحله نشان دهنده شکلی مراسم تدفین متمرکز و نمادین‌تر نسبت به مرحله بدون سفال است. تحلیل‌ها نشان می‌دهد که جامعه نوسنگی در مرحله سفالدار به تدریج به مرز میان زندگی و مرگ را روشن‌تر کرده و تدفین را به شکل نمادین‌تر و سازمان یافته‌تر انجام داده. دفن در درون سکونتگاه‌ها در فاز بدون سفال و تغییر به دفن‌های جداگانه یا مشخص در فاز با سفال که از شاخص‌ترین تحولات فرهنگی دوره نوسنگی است. حالت خم شده اجساد در بیشتر دفن‌ها رایج بوده و احتمالاً با باورهای دینی یا فلسفی مرتبط با بازگشت به زمین یا دوران کودکی انسان ارتباط داشته. ابزار همراه جسد هم کم ساده بوده و نشان دهنده استفاده نمادین یا یادبود است، نه دفن ثروت یا قدرت. این نحوه تدفین مشابه سایر سایت‌های نوسنگی در شرق ایران و ترکمنستان است تا الگوهای منطقه‌ای را نشان می‌دهد. اما در مورد ویژگی‌های منحصر به فردش بر اساس آنچه که تا به حال گفتیم این استش که تپه سنگ چخماق از مهمترین محبت‌های نوسنگی در شمال شرق فلات ایرانه و یکی از کلیدی‌ترین ساعت‌ها برای مطالعه پیدایش کشاورزی، سفالسازی و تمدن نوسنگی در منطقه به شمار می‌رود. این محوطه که نام آن به معنی تپه سنگ چخماق هست، همانطوری که گفتیم توسط پروفسور سیچی ماسودا مورد دانشگاه توکیو مورد مطالعات باستانشناسی قرار می‌گیرد. مهمترین ویژگی‌های این ساعت آنها است که دارای توالی فرهنگی نسبتاً کاملا نوسنگی بدون سفال دو دوران انتقالی اصل مس‌سنگی است، پدیده‌ای که در شمال شرق ایران به ندرت دیده می‌شود و به هم دلیل تپه سنگ چخماق اهمیت ویژه‌ای برای مطالعه دارد. همانطور که گفتیم تپه سنگ چخماق دو تپه مجاور هم تشکیل شده. تپه غربی ابعاد 90 در 90 متر دارد، تپه شرقی 400 در 150 متر. در تپه غربی سطوح اولیه مربوط به نوسنگی بدون سفال دیده می شود، در حالی که در تپه شرقی در لایه‌های بالایی شامل نوسنگی سفالدار و فازهای نزدیک به عصر مس‌سنگی است. مرحله نوسنگی بدون سفال خانه‌های خشتی، کف‌های گلی رنگ شده، هیزمدان‌ها و شواهد تولید ابزار سنگی و کلنگ‌ها در این دوره دیده می‌شود. نوسنگی اولیه با سفال مشاهده ظهور سفال‌های ساده و ابزارهای کمابیش توسعه یافته است. نوسنگی متأخر با سفال‌های تزیین شده و ظاهراً با فناوری پیچیده‌تر. مرحله انتقالی به عصر مس‌سنگی، ظهور آجرهای مستطیل شکل، کوره‌های سفالسازی در نزدیکی خانه‌ها، تغییر در شیوه تدفین و مواد مربوط به فلزکاری اولیه دیده می‌شود. این توالی فرهنگی و تکنولوژی از قدیمی‌ترین مراحل کشاورزی و سکونت دائمی در شمال شرقی ایران تا انتقال به فناوری‌های جدید را نشان می‌دهد. یافته‌های سنگی و استخوانی در سایت، این دوتا تپه‌ای که اشاره کردیم،
شواهدی روشن از تولید ابزارهای تیغه‌ای پرکننده ها ادوات کشاورزی ابتدایی را نشان می‌دهد. در سطوح بالایتر از سایت سفال‌هایی یافت شده که شباهت زیادی با سنت‌های سفالگری آسیای میانه و سیلک ایران دارند که نشان دهنده ارتباطات فرهنگی در این منطقه. مجسمه‌ها و نمادها، اشیا و مجسمه‌های سنگی و سفالی از اشکال حیوانی و انسانی در لایه‌ها دیده می‌شوند که نمایانگر ابعاد فرهنگی و نمادین زندگی نوسنگی است. خلاصه آنکه تپه سنگ چخماق به دلیل داشتن پوشش فرهنگی و تکنولوژیک از نوسنگی بدون سفال تا مراحل انتقالی از سمک سنگی از کلیدی ترین سایت‌های در مطالعه پیدایش کشاورزی، سفالسازی، معماری و زیستگاه دائمی در شرق فلات ایران شمار می‌رود. اما در مورد گزینه کتابشناسی، یکی از کارهایی که در واقع در این رابطه انجام شده کاری هستش که نتیجه مطالعات و حفاری‌هایی هستش که در این منطقه انجام شده توسط ژاپنی‌ها در این کتاب اومده که یک در مورد فنون برداشت غلات و نقش سایت در آغاز کشاورزی یک کاری هستش که کار مشترک دوتا از پژوهشگرا هستن. آقای کوروش روستایی که اشاره کردیم تحلیل یک سفال منقوشی یافته در زمینه نوسنگی رو آمده کار کرده. باز آقای کوروش روستایی و خانم مرجان مشکور یکی از مقالات علمی مهم رو درباره انتقال نوسنگی و سکونت دائمی در سایت رو دادن. یک مقاله هستش که چکیده سمینارهایی است که در این رابطه انجام شده که اولین ویلیج روستایی در شمال شرق ایران هستش و در مورد تپه سنگ چخماق هستش. یک مقاله هستش در مورد دوران نئولیتیک نوسنگی ایران هستش که در مورد شکلی جوامع اولیه هستش، بخشش در مورد تپه سنگ چخماق هستش. پایان نامه دکترای خود آقای دکتر کوروش روستایی در مورد در واقع دوران نوسنگی در فلات شمال شرق ایران هستش. مقاله هستش در مورد تحقیقات در مورد نوسنگی در شمال شرق ایرانی که کار گروهی هستش. باز مقاله هستش در مورد شکلی توسعه در واقع دوران نوسنگی از زاگرس هستش تا این منطقه که تپه سنگ چخماق هم در بر میگیره. باز یه مقاله مشترک هستش در مورد کشاورزی در واقع غلات در تپه نوسنگی هستش و معرفی این روستاهایی است که در شمال شرق ایران در دوره نوسنگی بوده. مقاله هستش از آقای باز کوروش روستایی که در مورد نوسنگی دوره منطقه رو بررسی میکنه. باز مقاله کار آقای کوروش روستایی و خانم مرجان هستش که در مورد آغاز دوره نوسنگی در منطقه شمال شرق ایران و یافته‌های گیاهی دامی کار میکنه. باز آقای یه مقاله گروهی هستش که در مورد نگاه جدیدی به تپه سنگ چخماق هستش. باز یه مقاله گروهی هستش آقای روستایی و خانم مرجان مشکور هستش در مورد شروع دوران آغاز نوسنگی در شمال شرق ایران هستش. در مورد در انسایکلوپدی ایرانیکا یا دارات معارف ایرانی یک مقاله خوبی هستش در مورد تپه سنگ چخماق و آخرین اثری که معرفی کنم کار آقای روستایی هستش، مروری و کاوش‌های ژاپنی در تپه سنگ چخماق ژاپنی در سنگ چخماق شاهرود. به هر حال از توجه شما بسیار بسیار ممنون هستم از وقتی که برای این کار گذاشتم. خداحافظ شما، به امید دیدارتون در برنامه‌های بعدی. دوستان عزیز، برنامه‌های ما که با هدف آشنایی فارسی زبانان با تاریخ و میراث فرهنگی سرزمین کهن ایران تهیه شده
به صورت رایگان در اختیار شما قرار گرفته و در آینده نیز چنین خواهد بود. با هدف گسترش فعالیت‌های آموزشی و فرهنگی خود، بنیاد غیر انتفاعی مطالعات باستانشناسی ایران را به ثبت رسانیده و قصد تهیه برنامه‌های مفصل‌تری را داریم. برای ادامه راهی که در پیش است و به منظور محتوای بیشتر، مسلماً کمک‌های مالی شما بسیار تاثیرگذار خواهد بود. اگر به این کار تمایل دارید، لطفاً لینک کمک مالی در متن توضیحات این ویدیو را کلیک کنید. از همکاری شما صمیمانه تشکر می‌کنم.